به او بگویید مخالف هستید و او روی برمیگرداند. به او منابع و آمار نشان دهید. او منابع شما را زیر سوال میبرد. وقتی واقعیت با عمیق‌ترین باورهای ما در تضاد باشد، روان ما ترجیح میدهد واقعیت را نبیند یا بخشی که با اعتقاد ما سازگار است را ببیند. فرض کنید فردی در جوانی به خاطر آرمانی مبارزه می‌کرده و خیلی از عزیزانش جونشون رو به خاطر این آرمان از دست دادن. این فرد هیچ وقت از شما قبول نخواهد کرد که اشتباه می‌کرده. اکثر افراد جامعه ما هم دچار همین تعصبات هستند و جامعه ما به یک جامعه دو قطبی تبدیل شده. نویسنده در ادامه مثال‌هایی در این رابطه بیان می‌کنه و کتاب خودش رو با این جمله تموم میکنه که مشکل در اندیشه‌های جدید نیست، بلکه مشکل در رهایی از اندیشه‌های گذشته است. سلام دوستان، امروز میخوام کتاب آرمان شهری برای واقع‌گراها نوشته آقای برگمن رو به شما معرفی کنم. آقای برگمن در این کتاب ایده های عجیب و علمی و برای مبارزه با فقر ارائه میکنه و کتاب با این سوال شروع میشه که چرا باید به فقرا پول مفت بدهیم؟ سازمان خیریه‌ای به نام برادوی در شهر لندن آزمایش عجیبی انجام میده. این سازمان 13 تا از خیابون خواب‌هایی که برخیشون بیش از 20 سال در خیابون میخوابیدن رو جمع میکنه و تصمیم میگیره به این خیابون خواب‌ها خدمات VIP ارائه بده. این افراد سالانه حدود 400,000 پوند برای دولت هزینه داشتن و این هزینه شامل خدمات بهزیستی، پلیس، دادگاه، سرپناه و کوپن‌های غذای مجانی بوده. سازمان برادوی تصمیم میگیره تقریبا همینقدر پول رو به خود همین افراد بده و دیگه خبری از کوپن‌های غذای مجانی، سرپناه و غیره نباشه. به این افراد ماهانه 3,000 پوند پرداخت میشد و هیچ سوالی در رابطه با نحوه خرج کردن این پول از اونها پرسیده نمیشد. فقط اگه این افراد میخواستن میتونستن از خدمات مشاوره استفاده کنن. جالب این که این افراد بسیار صرفه‌جو بودن و به طور میانگین ماهانه 800 پوند بیشتر هزینه نمیکردن و بقیه پول رو برای خودشون پس‌انداز کنن. بعد از 1 سال و نیم 7 نفر از این 13 نفر تونستن برای خودشون سرپناهی تهیه کنن و با یادگیری مهارت‌هایی مثل باغبونی و آشپزی برای آینده خودشون برنامه‌ریزی کنن. اغلب افراد فکر میکنن افراد فقیر نمیتونن زندگی خودشون رو اداره کنن و اگه میتونستن فقیر نمیشدن، ولی کتاب دلایل زیادی میاره که اگه پول کافی در اختیار افراد فقیر بذاریم اونا میتونن زندگیشون رو اداره کنن. آزمایشی در کانادا طراحی میکنن که به طرح میلکان معروف میشه و بودجه معادل 83 میلیون دلار به این طرح اختصاص میدن و به همه افراد شهرستان دافین قول میدن که دیگه هیچ کسی زیر خط فقر قرار نداشته باشه و این به معنی پرداخت ماهانه پول به بیش از هزاران خانواده بود. خیلی از افراد فکر میکردن دادن این پول باعث میشه که دیگه هیچ کسی سر کارش نره، ولی این طرح نشون داد که اینطور نیست و میزان کار کردن افراد هیچ کاهشی پیدا نکرد و افراد بیشتر به سمت علایقشون رفتن و حتی افراد در این شهرستان کمتر مریض میشدن و حدوداً 8% میزان بستری شدن در بیمارستان‌ها کاهش پیدا کرد. میزان جرم و دزدی در این شهرستان به شدت کاهش پیدا کرد و افرادی که بعد از کالج به دانشگاه میرفتن حدود 30% افزایش پیدا کرد. نکته‌ای که وجود داره اینه که میزان پولی که به افراد پرداخت میشه باید به میزانی باشه که این افراد از زیر خط فقر بودن نجات بده. در کشور ما طرح‌هایی مثل پرداخت یارانه‌ها اجرا شد که هیچ کمکی به از بین بردن فقر در جامعه نکرد، چون با دادن پول خرد نمیشه افراد از زیر خط فقر نجات داد. شاید نشه طرح‌هایی مثل برادوی که در لندن اجرا شد و یا طرح میلکان که در کانادا اجرا شد و در ایران اجرا کرد، ولی ما در کشورمون با پدیده‌ای به اسم کودکان کار مواجه هستیم که حتما شما این کودکان رو سر چهارراه‌ها دیدید. آمار دقیقی از تعداد این کودکان در دست نیست، ولی آمار غیر رسمی 2000 تا 4000 کودک کار را در تهران تخمین میزنند
که این کودکان در معرض HIV، اعتیاد و آزارهای جنسی قرار دارند و معمولا از تحصیل باز موندن و در آینده این کودکان چاره‌ای جز مواد فروشی و دزدی نخواهند داشت و دولت مجبور خواهد بود در آینده میلیاردها تومان پول برای پلیس، دادگاه و مبارزه با بزهکاری این کودکان پرداخت کنه. طرحی که آقای برگمن در کتابش با عنوان دادن پول مفت به فقرا بیان میکنه دقیقاً همینه که به جای اینکه ما در آینده میلیاردها تومان پول برای مبارزه با بزهکاری این کودکان هزینه کنیم، اون پول رو امروز برای تحصیل این کودکان هزینه کنیم. مسلما این طرح نیاز به دخالت دولت داره و از دست من و شما جز بیان این طرح کار دیگه‌ای بر نمیاد، ولی ما میتونیم با ندادن پول به این کودکان میزان سوء استفاده از این کودکان رو کاهش بدیم. مسلما پولی که به این کودکان میدیم هیچ وقت برای خود اون کودکان هزینه نمیشه. برگردیم به موضوع کتاب. در سال 1997 کازینویی در کارولینای شمالی افتتاح میشه. این کازینو توسط گروهی از قبیله چروکی ها اداره میشد. رهبران قبیله چروکی با این کازینو مخالف بودن و اونو نفرین مردم چروکی میدونستن و میگفتن که این کازینو باعث بدبختی مردم چروکی خواهد شد، مردم قبیله چروکی خواهد شد و فرماندار هم تمام سعیشو کرد که این کازینو افتتاح نشه. ولی بالاخره این کازینو افتتاح شد. این کازینو شامل زمین‌های بازی، هتل و غیره بود. ولی این کازینو نفرین مردم چروکی نبود، بلکه تأثیرات عجیبی بر زندگی افراد این قبیله گذاشت. عواید حاصل از این کازینو در سال 2010 معادل 400 میلیون دلار بود که افراد قبیله رو قادر ساخت که یک مدرسه، یک بیمارستان و یک ایستگاه آتش نشانی برای خودشون افتتاح کنن و عواید اصلی این کازینو به جیب 8000 نفر از افراد قبیله چروکی رفت. اونها ابتدا سالانه 500 دلار دریافت می‌کردند و در سال 2010 این مبلغ به 6000 دلار رسید که تأثیر عجیبی بر زندگی افراد این قبیله داشت. محققی به نام جیم کاستلو در این منطقه بر روی سلامت جوانان مطالعه می‌کرد و سالانه بیش از 1200 نفر رو مورد ارزیابی قرار میداد و از اونها تست میگرفت. نتایج آزمایشاتش نشون میداد که فقر تأثیر زیادی بر اختلال‌های اجتماعی افراد داره، ولی عده‌ای هم این نظریه رو مطرح می‌کردن که نژاد افراد باعث این اختلال‌ها میشه و چون کودکان از نژاد چروکی هستن بزهکاری در اونها زیادتره. کاستلو بعد از افتتاح کازینو تصمیم گرفت این مورد رو بررسی کنه. حدوداً 30% از افرادی که در آزمایش شرکت کرده بودند از درآمد کازینو بهره مند می‌شدند و کاستلو مشاهده کرد در خانواده‌هایی که از درآمد کازینو استفاده می‌کردند اختلال‌های رفتاری در کودکانشون حدوداً 40% کاهش پیدا کرد و میزان مصرف مواد مخدر و بزهکاری در جوانان چروکی نیز کاهش پیدا کرده بود. در جامعه ما مناطق مثل سیستان و بلوچستان هست که توسعه نیافتند و کودکان در این مناطق انتخابی جز خلاف ندارند و معمولاً هم عضو گروه‌های قاچاق و مواد مخدر میشن. فرض کنید در سیستان و بلوچستان کازینویی زده بشه و درآمد این کازینو این امکان رو به این کودکان خواهد داد مانند قبیله چروکی که انتخاب دیگه‌ای جز خلاف داشته باشن. در فصل سوم کتاب نویسنده به این پرسش پاسخ میده که چرا فقرا تصمیمات اشتباهی میگیرن، بیشتر سیگار میکشن و کمتر ورزش میکنن. نویسنده در پاسخ فصلهایی از کتاب کمبود آقای سن هیل مولایناتان و الدار صفی رو بیان میکنه. ما خلاصه ای از این کتاب رو در کانالمون با عنوان چرا فقر احمق میکند قرار دادیم. خوشحال میشیم این ویدیو هم تماشا کنید. در فصل پایانی کتاب نویسنده این موضوع مطرح میکنه که تعصب باعث میشه که ما حقیقت رو مشاهده نکنیم و داستانی تعریف میکنه که در انتهای تابستان 1954 یک آگهی توجه یک روانشناس جوان به نام لئون فستینگر رو به خودش جلب میکنه. در این آگهی زنی خانه‌دار به نام دورتی مارتین مدعی شده بود که جهان در 21 دسامبر نابود میشه. اون گفته بود که فضایی ها
با بشقاب پرنده هاشون وقتی از زمین بازدید کردن این خبر رو به اون دادن. این روانشناس این سوال رو مطرح میکنه که وقتی افراد با بحران هایی در اعتقاداتشون روبرو میشن چیکار میکنن؟ اگر شهر نابود نشه، افرادی که این خبر رو باور کردن چه واکنشی نشون میدن؟ آقای فسینگر با کمی تحقیق متوجه شد که خانم دوروتی پیروان زیادی داره. پیروان خانم مارتین همه از آمریکایی‌های هوشمندی بودن که این پیشگویی رو باور کرده بودن و از شغلشون استعفا داده بودن، اموالشون رو فروخته بودن و برخیشون هم از همسرانشون جدا شده بودن. آقای فسینگر خودش عضو این گروه میشه و شرح ماجرا رو اینطوری بیان میکنه: در صبح روز 21 دسامبر خانم مارتین پیغام دیگری را از سوی فضایی‌ها دریافت میکنه که در نیمه شب بشقاب پرنده ها به دنبال شما میآیند و شما را نجات میدن. این گروه با هیجان منتظر نشستند تا بشقاب پرنده ها آنها را به بهشت ببرند. ساعت 23:15 بامداد خانم مارتین پیغامی دریافت میکنه که فضایی ها میگویند کت‌هایتان را بپوشید و آماده باشید. ساعت 12:10 بامداد پیغامی از سمت فضایی ها: بشقاب پرنده ها تأخیر دارند. ساعت 4 بامداد یکی از معتقدین میگوید که من تمام پل‌های پشت سرم را خراب کردم و دیگر نمیتوانم به عقب برگردم. باید اعتقادم را قوی کنم. ساعت 4:45 بامداد پیغام دیگری میرسد: خداوند تصمیم گرفته زمین را نجات دهد. این گروه کوچک باعث شد که خداوند زمین را ببخشد. 4:50 پیغام دیگری آمد: فضایی ها دوست دارند این خبر خوب در همه روزنامه ها چاپ شود و معتقدان که مأموریتی جدید پیدا کرده بودند به همه روزنامه ها خبر دادند. فسینگر شرح این ماجرا را در کتاب وقتی پیشبینی ها تحقق نمی‌یابد چاپ می‌کند و در ادامه توضیح می‌دهد به او بگویید مخالف هستید و او روی برمیگرداند. به او منابع و آمار نشان دهید. او منابع شما را زیر سوال میبرد. وقتی واقعیت با عمیق‌ترین باورهای ما در تضاد باشد، روان ما ترجیح می‌دهد واقعیت را نبیند یا بخشی که با اعتقاد ما سازگار است را ببیند. فرض کنید فردی در جوانی به خاطر آرمانی مبارزه می‌کرده و خیلی از عزیزانش جونشون رو به خاطر این آرمان از دست دادن. این فرد هیچ وقت از شما قبول نخواهد کرد که اشتباه می‌کرده. اکثر افراد جامعه ما هم دچار همین تعصبات هستند و جامعه ما به یک جامعه دو قطبی تبدیل شده. نویسنده در ادامه مثال‌هایی در این رابطه بیان می‌کنه و کتاب خودش رو با این جمله تموم میکنه که مشکل در اندیشه‌های جدید نیست، بلکه مشکل در رهایی از اندیشه‌های گذشته است. رودگر برگمن مورخ و نویسنده هلندی است. او 4 کتاب در زمینه تاریخ، فلسفه و اقتصاد منتشر کرده. از جمله این کتاب‌ها آرمان شهری برای واقع‌گراهاست که به 32 زبان ترجمه شده است. آثار او در واشنگتن پست، گاردین و BBC منتشر شده است. او توسط گاردین به عنوان سفیر فرهنگ هلندی ایده‌های جدید و توسط تد به عنوان یکی از برجسته‌ترین متفکران جوان اروپا توصیف شده است. سخنرانی او در تد فقر کمبود شخصیت نیست، کمبود پول است، به عنوان یکی از 10 سخنرانی برتر سال 2017 معرفی شده است. برکمن در سال 1988 در هلند متولد شد. او در سال 2009 مدرک لیسانس خود را در رشته تاریخ از دانشگاه اوترخت دریافت کرد و کارشناسی ارشد خود را در سال 2012 در اوترخت و کالیفرنیا به دست آورد. برکمن علاقه داشت به یک مورخ دانشگاهی تبدیل شود، اما به جایش روزنامه‌نگار شد. او به طور منظم برای مجله آنلاین می‌نوشت و 2 بار برای کارش نامزد دریافت جایزه مطبوعات اروپا شد. او در مصاحبه‌ای در سپتامبر 2017 گفت یک جامعه برای حرکت به جلو نیاز به رویا دارد و نه کابوس.
و با این حال مردم در منطق ترس گرفتار شدند. چه ترامپ باشد، چه برگزیت و چه آخرین انتخابات در آلمان، آنها علیه آینده رأی می‌دهند و به جای اینکه به راه‌حل‌هایی برای جایگزینی هرچه بهتر آن رأی دهند. واقعیت این است که بشریت در حال بهبود است. شرایط زندگی، کار و سلامت نیز در حال بهبود است. وقت آن است که پنجره‌های ذهن خود را برای دیدن آن باز کنیم. او در سال 2019 کتاب بشریت تاریخ امیدبخش را منتشر کرد. او میگوید انسان اساساً دارای ویژگی‌های مثبت است و اگر جامعه به این موضوع که انسان اساساً تنبل است کمتر پافشاری می‌کرد، اقدامات گسترده برای کاهش فقر با شکست روبرو نمی‌شد. این کتاب رویکردی چند رشته‌ای از تاریخ، اقتصاد، روانشناسی، زیستشناسی، مردم شناسی و باستان شناسی دارد که مورد ستایش بسیاری از نویسندگان قرار گرفت. البته انتقادهایی هم به او شد. مثلا منتقدان گفتند که کتاب دارای کمبود محتوای علمی است. او به خاطر این کتاب برنده جایزه لیبرانس برای بهترین کتاب غیر داستانی هلندی زبان در سال 2013 شد. برگمن یک مصاحبه جنجال برانگیز با فاکس نیوز داشت که مجری تاکر کارسون بود و مصاحبه ضبط شده بود و قرار بود بعداً پخش شود که هیچ وقت پخش نشد. برگمن به کارسون گفت که آمریکا بهشت فرار مالیاتی برای ثروتمندان است و فاکس نیوز هیچ وقت خبرهای مربوط به فرار مالیاتی ثروتمندان را پوشش نخواهد داد. او گفت که خود کارسون سالها از مؤسسه کاتو که پول آن توسط چارلز کوخ و دیوید کوخ تامین می شود پولهای کثیف می گرفته است. او گفت که کارسون و سایر مجریهای فاکس نیوز میلیونرهایی هستند که توسط میلیاردرها پولدار شدند. او همچنین به تامین کنندگان این پولها یعنی مورداک‌ها و برادران کوخ اشاره کرد. برکمن به کارسون گفت آنچه مورداک‌ها می‌خواهند شما در فاکس نیوز انجام دهید صحبت درباره مهاجران قربانی است و نه فرارهای مالیاتی. کارسون از دست برگمن عصبانی شد و او را احمق خطاب کرد که بعدها معذرت خواهی کرد. این مصاحبه هیچ وقت از فاکس نیوز پخش نشد و بعدها توسط ناودیس نیوز در فوریه 2019 پخش شد و بیش از 4 میلیون بازدید کننده در یوتیوب داشت. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم این کتاب رو مطالعه کنید و براتون مفید باشه. خیلی خوشحال میشیم که با کامنت ها و لایکاتون از ما حمایت کنید و اگه دوست داشتید کانال ما رو سابسکرایب کنید. تا معرفی یک کتاب دیگه، خداحافظ.